اوکی. امروز میریم انشالله سراغ ادامه مطالب این که چطوری بتونیم در واقع توی محیطی که ما معرفی میکنیم، توی محیط جدیدی که در واقع معرفی میکنیم، بتونید یه اپلیکیشن رو به صورت عملی بسازید. اول اینکه من یه توضیحی رو قبل از حالا دوره خدمتتون، قبل از به قولی شروع مطلب خدمتتون عرض بکنم. ما توی شبیه سازا توی اپ اینونتر، چون امکانات خیلی خاصی این مجموعه نداره، با شبیه سازای عادی میتونید مثلا مثل همین MEMU که معرفی کردم دیروز، میتونید پریویو و لایو برنامه رو توی کامپیوتر ببینید. ولی توی محیط جدیدی که ما کار میکنیم، چون یه مقداری امکانات بیشتر هست، هم شبیه ساز قوی تری میخواد، هم با این شبیه سازهای عادی کار نمیکنه. دو تا راهکار داریم. یا بیاید اندروید استودیو رو روی سیستمتون نصب بکنید. توی اندروید استودیو یک بخشی داره به نام AVD منیجر، میاد یه سری دیوایسی رو به صورت واقعی روی سیستمتون نصب میکنه، مثل همین پریویوی که الان روی سیستم من میبینید. این یه دیوایس واقعی از گوشی هست، در واقع امولیتور یا شبیه ساز معرفی نمیشه. یا میاد این رو نصب میکنید روی سیستمتون، یا اینکه یک نرم افزار داره برای اتصال به USB به گوشیتون که دیگه نخواید لایو در واقع پریویو رو بگیرید، میاید از طریق این USB این کار رو انجام میدید. حالا میریم سراغ کار کردن با محیطمون. ما سایت اصلی که باهاش کار میکردیم اسمش بود appybuilder.ir. این سایتی هست که شما داخلش ثبت نام کردید و کارتون رو انجام دادید. همین رو میزنید appybuilder.com. سایت که باز شد یه بخش این شکلی رو میبینید. روی کریت اپ که کلیک بکنید، مشابه اپ اینونتر اول وارد اکانت گوگلتون میشه، یا بهتون میگه با کدوم اکانت جیمیل میخواید وصل بشید. بعد از اینکه اکانت جیمیلتون رو انتخاب کردید و لاگین اتفاق افتاد، یک صفحه این شکلی رو میبینید. این 3-4 تا گزینه که من این پایین دارم رو ندارید شما، به صورت دیفالت خالی هست. این محیط اولیه یا مای لیست پروژکت ها یا مای پروژکت سیستمی هست که کار میکنید. روی دکمه کرییت پروژکت کلیک میکنید، یه اسم برای پروژهتون تعیین میکنید. مثلا میذاریم تست 3 و نکست رو میزنید. همین ابتدای کار مثل اندروید استودیو دقیقا یه سری اطلاعات رو ازتون میگیره. تم یا قالبی که میخواد کار بکنه دیفالت میشه معمولی لایت تم و دارک تم، هم که روی گوشی ها اگر دیده باشید اندرویدهای جدید حالت سفید و مشکی رو دارن. گزینه ای که توی نسخه آفلاین دیروز در موردش صحبت کردیم، در مورد API ورژن ها، اینجا تعیین میشه. یعنی شما دقیقا اینجا میاد تعیین میکنید چه گوشی بتونه، چه اندرویدی به بعد بتونه این رو باز بکنه. اندروید 5 رو اگر عرض کردم انتخاب بکنید، تمام کامپوننت های داخل اپای بیلدر رو میتونید به راحتی استفاده کنید. پکیج نیم رو هم در موردش صحبت کردیم. پکیج نیم رو هم تعیین میکنید و دکمه فینیش رو میزنید. بعد از اینکه دکمه فینیش رو بزنید، یک در واقع اسپلاش اسکرینی براتون میاد و این صفحه رو به صورت خالی طبیعتا میبینید. اجازه بدید من ابزارهای مازادش رو پاک کنم که گذاشتم. این صفحه رو به صورت خالی به این نحو دقیقاً شبیه اپ اینونتر میبینید. من این رو مکسیمایز بکنم که کاملتر در واقع دیده بشه. ما توی اپای بیلدر چند بخش رو داریم مشابه اپ اینونتر. بخش منوها رو داریم که توی منوها لیست پروژهاتون، پروژه جدید ساختن و ایمپورت و اکسپورت کردن پروژه ها رو دارید که سورس پروژه ها با پسوند AIA رو بهتون میده. گزینه تست لایو رو دارید، کانکت تو کامپانین. تست USB رو دارید و کانکشنتون رو میتونید ریست کنید. و گزینه اکسپورت
APK رو اکسپورت بهتون میده، یعنی فایل خروجیتون رو در واقع میتونید بگیرید. و گزینه AAB در واقع میشه یک سورس اپ باندل که شما این سورس رو میتونید توی اندروید استودیو مجددا باز بکنید، یه سری امکانات مازاد اگر نیازی بود بهش اضافه بکنید یا یه سری کدها رو تغییر بدید اگر نیاز بود. بعد از اون بخش اسکرین ها رو داریم، دقیقا مشابه همون اپ اینونتر هست. اد اسکرین رو دارید و دکمه کپی سن. دیروز بهتون این موضوع رو توضیح دادم، گفتم عیناً میتونید تمام محتوای این صفحه رو به یه صفحه جدید طبیعتاً کپی کنید و تمام محتوا رو داشته باشید و صفحه هوم پیج اولیه‌تون در واقع خراب نشه. و یه پرویو واقعی بهتون نشون میده، یه سری گوشی ها رو براتون لیست میکنه. مثلا من میخوام ببینم تو سری HTC چه جوری دیده میشه گوشی، میبینید سری تب HTC هست. یا مثلا تو سری نوت سامسونگ چه جوری دیده میشه این اپلیکیشن و الی آخر. حالا هر مدلی که طبیعتا خواستید و شباهت به گوشی خودتون داشت میتونید در واقع ببینید. بخش لیست کامپوننت ها رو داریم. توی اپ اینونتر زیر کامپوننت ها گزینه رینیم و دیلت رو داشت که اینا اومدن این بالا قرار گرفتن. هر کامپوننتی رو اضافه کنید رینیم و دیلتش این بالاست. زیر این کامپوننت گزینه مدیا رو داشتید که اینجا اومده دقیقا شبیه اندروید استودیو، اومده توی پیش asset به این توی بخش asset در واقع قرار گرفته. یعنی هر مدیایی از قبیل فونت، فایل SQL، فایل دیتابیس، فایل تکست، عکس، ویدئو، هر چیزی رو که داشته باشید توی بخش asset به صورت رسمی مشابه اندروید استودیو میتونید آپلود بکنید. بخش بلاک رو داریم، باز هم مشابه همون اپ اینونتر هست. و بخش لیست کامپوننت هامون به صورت اولیه اگر شما نگاه بکنید لیست یک سری کامپوننت های دیفالت یا در واقع ظاهری رو داریم. روی سمت چپ اینا اگر بیاید یه منوی باز میشه که هر کدوم از این منوها شامل یه تعداد باز زیر منو هستن که تعداد زیادی از این ابزارهای مختلف رو همونجوری که میبینید در اختیارمون قرار میدن. حالا مشابه همون فلوتینگ باتن، منوها، نمیدونم مدیاها، دیتابیس ها، دراوینگ ها، بازی ها، مپ ها، سنسورها و غیره و ذالک. هر چیزی رو که نیاز دارید طبیعتا داخل این بخش میتونید ببینید. یا بخشایی که من توضیح داده بودم، مثلا میتونید دکوریت بیاد بکنید یه سری کامپوننت ها رو داخل برنامه‌تون، یا فرضاً یه سری از امکانات سخت افزاری رو ببینید. مثلا IMEI های گوشی رو داشته باشید، سریال گوشی رو داشته باشید، یا توی سنسورها فرقی نمیکنه بیاید اثر انگشت رو ببینید، نمیدونم سریال گوشی رمز اصلی رمز مادر در واقع گوشی رو بیاید چک بکنید و یک سری دیگه از امکانات که به مرور با تمامشون کار میکنید. ما مشابه جلسه قبل میایم یه سری از امکانات این رو مرور میکنیم تا ببینیم چی داره، چه امکاناتی رو میتونیم اجرا بکنیم. توی پرویویی که بهتون میده، من قبل از این که حالا برم سراغ امکانات دو روش پرویو که بهتون عرض کردم رو توضیح بدم خدمتتون. شما اگر توی گوشی موبایلتون این رو نصب داشتید، میخواید یعنی توی گوشی موبایلتون پرویو بگیرید، میایید وارد گوگل پلیتون میشید و سرچ میکنید کودولار کامپانین. این گزینه براتون میاد و میزنید اینستال و نصب میشه. این برای گوشی موبایلتون است. من فایلش رو باز هم توی گروهمون میذارم براتون، چون گاهی اوقات بر اساس تحریم ها متاسفانه این فایل ها رو ما شاید نتونیم در واقع دانلود و نصب بکنیم. یعنی ایران رو مطابق حالا قوانین بین الملل بیان تحریم بکنن و متاسفانه نتونیم کار بکنیم. ولذا فایلش رو براتون میذارم. اگر خواستید توی گوشی استفاده بکنید این رو باز میکنید، مشابه اپ اینونتر است، یا QR رو اسکن میکنید یا یک کد QR اینجا ازتون میخواد که تست رو میزنید و کانکت تو کامپانین رو میزنید، این کد رو وارد میکنید و طبیعتا تست لایو داخل گوشیتون رؤیت خواهد شد.
اگر 1% دیدید وصل شدن بهش سخت است، سخت شده، به قول اینترنتتون قطع و وصل میشه و همساله، میایید سراغ اتصال به روش USB. اگر اتصال به روش USB رو بزنید، اولین باری که وصل میشید یه پیغام این شکلی براتون میاد و بعد از اون بهتون خطا میده. قبل از اینکه این خطا رو اوکی بکنید، بزنید روی نیت هلپ. یه پنجره براتون باز میشه. 2 تا گزینه داخل این پنجره داریم. یه گزینه هست به نام چک استارتر. این چک استارتر رو که بزنید، اینجا بهتون پیغام میده فعلا نرم افزار استارترتون نصب نشده، اول اون رو نصب بکنید، بعد از اتمام نصب میتونید تست بگیرید. اوکی میزنید. اینجا یه دکمه داره دانلود آن گیت هاب. این دانلود آن گیت هاب رو میزنید، وارد سایت گیت هاب میشه. یک فایل این پایین داره برای سیستم عامل‌های مختلف لیناکس، مک او اس و ویندوز. شما فایل ویندوز رو 2 مگ هست، 3.46 مگ، آره 3 مگ، اینو دانلود میکنید. یه فایل این شکلی روی سیستمتون ایجاد میشه، دانلود میشه. این فایل رو که ران بکنید بهتون میگه USB دیباگینگ رو روی گوشیتون فعال بکنید. USB دیباگینگ چی هست؟ خیلی از دوستان که با اندروید کار کردن در واقع این رو میدونن، ولی باز هم من توضیح میدم. وارد ستینگ گوشیتون میشید. توی این گزینه های گوشیتون آخرا باید یه گزینه داشته باشه به نام دیولوپر. اگر احیانا نداشتین گزینه رو، حالا من شبیه سازم هم هست درست کار نمیکنه، میرید داخل گزینه ابوتتون، روی گزینه اندروید ورژن، یا آره توی اندروید ورژن هست فکر میکنم، روی این باید 6-7 بار پشت سر هم کلیک بکنید. بازم کارکرد دقیقش رو برای فعالسازی بهتون میگم. 6-7 بار پشت سر هم باید کلیک بکنید. بعد بهتون یه پیغامی رو میده، میگه گزینه دیولوپر روی گوشیتون فعال شد. وارد بخش دیولوپر میشید. یه گزینه‌ای داره به نام USB دیباگینگ. اون گزینه USB دیباگینگ رو آن میکنید. بعد از اینکه اون گزینه آن شد، گوشیتون رو با کابل USB به کامپیوترتون وصل میکنید. این فایل استارتر رو هم اجرا میکنید. میاید توی همین صفحه نیت هلپمون این چک استارتر رو اگر بزنید، حالا من گوشی رو وصل نکردم ولی میبینید زده استارترتون ران شده، درسته. حالا گوشیتون رو به USB وصل بکنید. بعد از اینکه گوشیتون رو وصل کردید، چک فون کانکشن رو میزنید. این پایین میزنید چکینگ و شروع میکنه به وصل شدن به گوشیتون. بعد از اینکه زد چکینگ اوکی، چون من میگم الان وصل نکردم پیغامی بهم نداد، این رو میبندید و مجددا توی این بخش میایید تست و کانکت ویا USB رو میزنید. بعد از این دیگه بدون دردسر، بدون نیاز به QR اسکن کردن و امثال پریویو اون نرم افزار رو طبیعتاً، لایو این نرم افزارتون رو طبیعتاً روی سیستمتون خواهید، روی گوشیتون خواهید داشت و بدون دردسر میتونید باهاش کار بکنید. دیگه قطع و وصلی و اینطور چیزا رو نداره، چون ما متاسفانه تو اپ اینونتر این موزل رو داریم و USB مون درست کار نمیکنه. برای همین دنگ و فنگ و دردسر USB رو توی اپ اینونتر داریم. در این حال میریم سراغ امکاناتی که این برنامه به همون میده. من یه لایو ازش بگیرم که امکانات هوم اسکرینمون رو در واقع بیایم توی همین صفحه ببینیم و متناسب با همین هم بریم جلو. این لایو رو به صورت در واقع زنده روی AVD من میگیرم. این شد پریویویی که من دارم. یک گزینه ما توی خصایص اسکرینمون داریم، About اسکرین. اگر بیاید اینجا اولین گزینه رو ببینید نوشته About اسکرین، روش که کلیک بکنید اینجا میتونید متنتون رو بنویسید. مثلا اگر من اینجا بنویسم created by مثلا احمد رحیمی، از این به بعد اگر توی لایو این رو من About بزنم طبیعتا این متن برام نمایش داده میشه. همچنین اینجا اگر چند خطی بخواید بنویسید اینتر نمیتونید بزنید،
باید از کدای HTML استفاده کنید. مثلا برای اینتر زدن توی کدای HTML ما از تگ BR استفاده میکنیم، علامت کوچکتر BR، علامت بزرگتر، و متن بعدیمون. این شکلی اگر ما ازش لایو بگیریم به تب توی 2 تا خط برامون about اسکرین رو نشون میده. ایناش دیگه دست خودتونه. این اولین موضوعش. بعد از اون چیزی که براتون مهم هست، برامون به قولی مهم هست، خود متن همین about هست. همینا میتونیم متنش رو عوض کنیم. مثلا اینجا بیام من دوست دارم بنویسه مثلا درباره ما. از این به بعد اگر لایو رو نگاه کنید اینجا درباره ما نوشته شده و طبیعتا برنامه به صورت راحت و بی دردسر خصوصی سازی میشه. همچنین یه قابلیت حالا عجیبی که این برنامه داره، این بخش داره، اینه که میتونیم ما حتی اینها رو حذف بکنیم. یعنی تنها جایی که اپای بیلدر از خودش تبلیغات ارائه میده همین بخش هست توی پنجره about. ما توی اسکرینمون یه گزینه رو داریم، میتونیم تیکش رو برداریم بزنیم شو آپشن منومون برداشته شه. اصلا ما نمیخوایم شو آپشن منو بده. حالا توی شبیه ساز به من حذفش نمیکنه، ولی توی گوشی ها این آپشن منوتون به کلی برداشته میشه دیگه، اصلا آپشن منوتون وجود نداره. میبینید اینجا برداشته شد، الان نمایش داده نمیشه. توی شبیه سازا ممکنه به قولی این معضلات باشه، ولی توی گوشی ها دیگه این گزینه رو ندارید و طبیعتا هیچ احدی نمیتونه اثبات بکنه که شما این برنامه رو با چی نوشتید. یعنی به راحتی میتونید ادعا بکنید با توجه به اینکه اپای بیلدر و اپ اینونتر کدهاشون در نهایت به جاوا تبدیل میشه، ولی باز هم شما میتونید این ادعا رو داشته باشین اصلا کل این اپلیکیشن با اندروید استودیو نوشته شده. خیلی قابل به قولی تضمین و قابل شناسایی برای کاربر نخواهد بود. ما توی اپ اینونتر معضلی که داشتیم نمیتونستیم پکیج نیمامون رو تغییر بدیم. زمانی که شما پکیج نیم رو تغییر ندید اسم اپ اینونتر خیلی راحت توی پروژه نمایش داده میشه و خب کاربرتون متوجه میشه، ولی اینجا خب این موضوع رو نداریم. گزینه‌های بعدی مثل همین الاین و غیره که سر جاش هست، اپ نیم همون موضوع قبلی سر جاش هست. بک‌گراند ایمیج رو داریم که بک‌گراند ایمیج میتونید یه عکسی رو بذارید، اگر خواستید عکسی رو اضافه کنید آپلود رو میزنید، عکستون رو انتخاب میکنید، بعد از آپلود شدن توی این لیست قرار میگیره و طبیعتا این عکس میشه به عنوان پس زمینتون. گزینه بعدی گزینه کلوز اسکرین انیمیشن، یعنی زمانی که برنامه‌تون بسته میشه با چه انیمیشنی بسته بشه، مثلا فید بشه یا مثلا به چپ و راست کشیده بشه یا زوم بشه یا اصلا انیمیشنی نداشته باشه. و همچنین اوپن اسکرین انیمیشن هم داریم، یعنی زمانی که برنامه باز میشه با چه انیمیشنی ران بشه. این هم از این گزینه آیکونمون سر جاشه، فرقی با همون خصایص قبلیمون نمیکنه. و یه گزینه هم داریم اورینتیشن. این گزینه کاربرد زیاد براتون داره. ما مثلا میخوایم بازی بسازیم و باید همیشه اپلیکیشنمون به صورت چرخشی مثلا از این طرف ران بشه، همیشه اپلیکیشنمون میخوایم اینجوری ران بشه. میتونیم اینجا بیایم تنظیم بکنیم پورتریت باشه مثلا فقط از این ور ران بشه، یا میخواید بر اساس سنسور اپلیکیشنتون بچرخه یا اصلا نمیخواید بچرخه، مثل اینستاگرام میخواید همیشه ثابت بمونه. اگر کاربر گوشیشو چرخوند شما نیاید اپلیکیشنتون رو بچرخونید، پس میذارید نو سنسور، طبیعتا دیگه به هیچ عنوان نمیچرخه. اسکرولیبل سر جاشه. شو استاتوس بار رو اگر تیکشو بذاریم و برداریم طبیعتا این ساعتی که این بالا آنتن و ساعت و این چیزا که نشون داده میشه برامون حذف میشه. این از این موضوع. ریسپانسیومون و فیکستمون مال زمانیه که شما یک اپلیکیشن رو طبیعتا برای فقط یک سایز گوشی میخواید طراحی بکنید به تبع روی فیکس میذارید که دیگه ریسپانسیو نباشه. گزینه تایتل رو داریم. این بالا اسکرینی که مینویسه قابل تنظیم هست. میتونیم مثلا اینجا بنویسیم، حالا چه به فارسی چه انگلیسی، میتونیم مثلا بنویسیم اپلیکیشن اول. اینجا طبیعتا از این به بعد به این نحو نوشته میشه. تایتل رو میتونیم ویزیبل بکنیم و برداریم و به قولی حذف باشه تا به صورت اسپلش اسکرین بیاد.
یه گزینه دیگه ای ما اینجا داریم، من چجوری ازش رد شدم ندیدمش. یه گزینه ای داریم که میتونید تنظیم بکنید، یا بذارید شاید توی ادوانس آپشن باشه. آره خب ما تا اینجا اومدیم، تایتل ویزیبل و اینا رو اومدیم، ورژن کد و ورژن نیم رو کامل توضیح دادم جلسه قبل. یه گزینه داریم این پایین ادوانس پروپرتیز، حالت نرمال بسته است، شما این رو اگر باز بکنید چند تا گزینه دیگه بهتون میده. های کوالیتی ایمیج عموما برای بازی ها زیاد استفاده میشه، یعنی زمانی که شما یه بازی رو میخواید ران بکنید به طبع نیازمند این هستید که کیفیت تصاویرتون بالاتر از حالت طبیعی نمایش داده بشه، چون به صورت دیفالت اپ اینونتر و اپای بیلدر میاد کیفیت عکس‌ها رو یکم کم میکنه که حجم اپلیکیشن بیاد پایین. یه گزینه دیگه داریم کیپ اسکرین آن، اگر این رو تیکش رو بزنید از این به بعد اپلیکیشن از لحظه‌ای که ران میشه توی گوشی کاربرتون دیگه اسکرین گوشی کاربرمون نمیره توی استند بای، دائم روشن میمونه. اینم برای اپلیکیشن هایی به درد میخوره که مثلا دارید ویدیو پخش میکنید برای کاربرتون، طبعا از این گزینه استفاده میکنید، یا برای بازی ها فرقی نمیکنه دیگه گوشی توی اسکرین آف نمیره، توی استند بای نمیره. در واقع استیکاری که توضیح دادم، پکیج نیم رو توضیح دادم. RTL ساپورت رو اگر بزنید، تیکش رو بزنید، شما هر متن یا هر بخشی رو داخل برنامه اضافه بکنید، اگر متن داخل روش فارسی باشه خودش راستچین میشه، اگر متنش انگلیسی باشه خودش چپچین میشه. پس ما اگر خواستیم برنامه‌مون به این نحو پیاده بکنیم دو زبانه باشه، به طبع نیازمند اینیم که بیایم گزینه RTL ساپورت رو بزنیم. گزینه بعدی که ما نیاز داریم ممکنه استفاده برامون بشه گزینه اسپلش اینیبلت هست. اگر اسپلش اینیبلت رو شما تیکش رو بزنید میتونید یه عکسی رو از روی سیستم به عنوان اسپلش اسکرینتون آپلود بکنید. این عکس اولین باری که برنامه ران میشه، اولین بار نه، در هر سری که برنامه رو ران میکنید اول عکستون نمایش داده میشه، عکس فید اوت میشه و محیط برنامهتون میاد. و گزینه مهم و پرکاربرد بعدی که واقعا به درد بخور هست گزینه فونت هست. شما میتونید هر فونتی رو از روی سیستمتون توی این برنامه آپلود کنید. مثلا من یه فونتی رو روی سیستمم گذاشتم، این فونت رو روی برنامه آپلود کردم، یا بیاید فرقی نمیکنه بیاید تو asset از اینجا آپلود کنید، تفاوتی نمیکنه. فرمت فونت ها طبیعتا TTF هست. بعد از این بالای این شبیه سازم رو نگاه بکنید، اگر حالا فونتش درست کار بکنه، ما فونت رو که تغییر میدیم فونت اپلیکیشنمون به صورت کامل عوض میشه. دیدید؟ یعنی ما بی دردسر با کوچکترین دکمه‌ای که اینجا تونستیم با یه دکمه خیلی ساده بیایم فونت کل برنامه‌مون رو تغییر بدیم. این هم از این ماجرا. ما توی این تایتلی که این بالا می نویسیم میتونیم ساب تایتل هم داشته باشیم. من این رو برگردونم روی فونت عادیمون که فقط لودامون سبکتر انجام بشه. این اگر مثلا نوشتیم اپلیکیشن اول، توی همین اسکرینمون یه گزینه داریم به نام تایتل بار ساب تایتل. اینجا اگر بیاید یه توضیحی مثلا بنویسید، مثلا نوشتیم اپلیکیشن اول تولید شده در جلسه دوم آموزشی. از این به بعد میبینید اینجا رو هم ساب تایتلمون نمایش داده شد، همون تایتلی که داشتیم. این هم از این ماجرا. میایم روی چند تا دیگه از ابزارهایی که داریم، مثل باتن ها، مثل دکمه ها. دکمه هامون تقریبا خصایص شبیه همون قبلی است، فقط تنها چیزی که ما توی این بخش تفاوت داریم یکی گزینه فونت هست. ما برای تعیین فونت اشیاء داخل اپای بیلدر دو جا برای تعیین فونت داریم. یکی فونت تایپ فیس هست، مربوط به آیکون هایی هست که ما توی دکمه ها استفاده میکنیم. این آیکون ها
فایل PNG نیستن. یه سری آیکونا رو اگر نگاه بکنید خود اپ اینونتر داره، من این URL رو براتون ارسال میکنم. یه سری فونت ها رو ما داریم که این فونت ها شکل های خاص هستن، مثل این شکل ها زیاد دیدید توی سایت های مختلف. اینها عکس نیستن، در واقع به صورت برداری و نقطه‌ای طراحی میشن و بهشون فایل SVG هم گفته میشه. به صورت آیکون هستن، با این مزیت که هر چقدر این برنامه این شکل زوم بشه کیفیتشون کم نمیشه، از کیفیت اینها کاسته نمیشه. این فونت تایپ فیسی که ما توی هر ابزار داریم مربوط به این ماجرا است. بذارید دیفالت باشه. اگر خواستید فونت این دکمه رو عوض بکنید، من این رو مثلا فارسی مجددا بنویسم. اگر خواستید فونت این دکمه رو تغییر بدید، بازم توی ادوانسد آپشن گزینه فونت تایپ ایمپورت رو داره. اینجا بیایید فونت رو تغییر بدید. میبینید فونتش دقیقا متناسب با اون چیزی که من گذاشتم تغییر کرد. توی اینها ما گزینه کاربردی که فعلا میتونیم ازش استفاده بکنیم، غیر از فونت تایپ فیس که گفتم بهتون میگم چجوری آیکون اضافه بکنیم، میتونیم عکس هم برای دکمه ها در نظر بگیریم، میتونیم شیپ هم برای دکمه همون در نظر بگیریم. مثلا دکمه همون دورگرد باشه، میبینید بزرگتر شد، لبه‌هاش هم گرد شد. یا حالا حالتهای مختلف مثل دایره و غیره باشه. یا اینکه من میخوام این دکمه مثلا 15 درجه بچرخه. حالا روی لایومون ما متاسفانه میگم نشون نمیده، اینجا اگر نگاه بکنید درست دیده میشه. آره تو اینم درست شد. میبینید 15 درجه دکمه رو میچرخونه. یعنی ما به راحتی با یک کلاک یا تایمر میتونیم بی دردسر یه سری انیمیشن های خاص هم اجرا بکنیم، غیر از این که خودش ابزار انیمیشن رو به همون میده، میرسیم به اون ماجرا هم. پس ما روتیشن انگل رو توی اپ اینونتر فقط برای عکس ها داشتیم، ولی توی اپای بیلدر برای تمام ابزارهامون روتیشن انگل رو داریم. به عنوان مثال شما مثلا اومدید یک لیوت جدولی رو توی برنامه‌تون گذاشتید، یه تیبل گذاشتید، این طرف تیبلتون میخواید یه متن افقی یه متن عمودی نوشته بشه. به همین راحتی میتونید بیاید اینجا یک لیبل اضافه کنید. این لیبلتون رو، متنش رو هرچی که میذارید بذارید مثلا 90 درجه عمودی باشه. میبینید؟ حالا شبیه ساز ما به خاطر سایز این دیگه تکرار نمی کنم این ماجرا رو دیگه، بعضی چیزا رو یه کمی ممکنه بد نشون بده، ولی در این حال این ماجرا برامون شدنی هست. یعنی دیگه نیازی نیست به خاطر کج و راست کردن یه متن توی صفحه‌مون بیایم عکس به اپلیکیشنمون اضافه بکنیم. این هم شد از خصیصه های مربوط به حالا اشیاء مختلفی که توی اپ اینونتر داریم. ما بیایم یه چند تا گزینه رو با هم دیگه کار بکنیم و بعد بریم باز در ادامه با ابزارهای بعدی به مرور آشنا بشیم. به عنوان مثال ما اینها رو اضافاتش رو پاک بکنیم. این دکمه‌مون توی برنامه باشه. کد نویسی ها هم یه چند تا میخوایم با هم دیگه چک بکنیم ببینیم به چه نحو هست. یه دو تا تکست باکس من توی برنامه اضافه کنم و باز هم یک لیبل، یک کد ساده ما اول باش بنویسیم، دیگه میریم سراغ پیشرفته تر کردن این ماجرا. روی تکست باکس اگر خاطرتون باشه من گفتم توی اپای بیلدر گزینه‌ای داریم که میتونیم به راحتی تعیین بکنیم نوع نمایش متن داخل این تکست باکسمون چی باشه. ما اگر این تکست باکسمون رو نرمال قرار بدیم، روش که کلیک بکنیم کیبوردمون کیبورد نرمال میاد. این رو اگر بیایم به صورت پسورد بزنیم، طبیعتاً به صورت پسورد و متن‌ها به صورت ستاره‌ای نمایش داده میشه. اگر به صورت مثلا ایمیل بزنیم، این کیبورد یک گزینه ادساین اینجاش اضافه میشه مربوط به ایمیله. اگر به صورت نامبر بزنیم کیبوردمون طبعا تبدیل به کیبورد عددی میشه. برای فونت تبدیل به کیبورد نمیدونم مدل شماره گیری میشه. پس مدل های مختلفی رو داریم. میبینید
حالت شمارگی رو داریم. ولی خب توی اپ اینونتر این خاصیت برامون وجود نداشت و بازم برای حالا تغییر فونت و غیره عرض کردم بازم توی بخش ادوانسد میتونید بخش فونت رو تغییر بدید و به اون فونتی که مد نظرتون هست تغییرش بدید. گزینه بعدی که ما توی اپ اینونتر داریم مربوط به تفاوتش نسبت به اپ اینونتر. توی اپ‌های بیلدر تفاوتش نسبت به اپ اینونتر هست، نوع طول و عرضدهی هست. ما اینجا دو تا دکمه داریم، یه دکمه اتومات هست، دکمه بعدیمون دکمه فیت پرنت هست. یعنی باز نگاه میکنه ببینه اون شیئی که این رو اومده در بر گرفته. میبینید توی این قشنگ کار میکنه توی پرویومون دیگه. خودشون ما زدیم فیت پرنت میاد بر اساس عرض صفحه‌مون بزرگش میکنه. اگر خواستید عددی بدید اینجا عدد رو میدید، مثلا فرض بفرمایید 120 اینتر میشه 120 پیکسل. اگر خواستید درصدی بدید میزنید مثلا 35% و به صورت درصدی طبیعتا براتون کار میکنه. پس نوع طول و عرضدهی هم اینجا براتون مشخص شد. بیایم روی کدنویسی هم یه تست بکنیم. یکی از چیزهایی که من خاطرم از توی گروه بچه‌ها میپرسیدن موضوع مثلا آن تکست چینج بود. زمانی که یه تکست باکس داخلش یه متنی رو مینویسیم تازه یک سری کارا رو بیاد برای ما شروع کنه انجام دادن. به عنوان مثال ما بیایم این دکمه‌مون رو دیزیبل کنیم، یعنی اینیبلش رو فالس کنیم که دیگه قابل کلیک شدن نباشه، یا فرق نمیکنه ویزیبلش رو فالس کنید تفاوتی نداره. ما اگر ایونت اینها رو بیایم تو بخش بلاکمون چک بکنیم، دکمه هامون 3-4 تا خاصیت عامیانه رو دارن. طبیعتا کلیک، لانگ کلیک، گات فاکس، لس فاکس و تاچ داون و تاچ آپ رو دارن. اینها رو هم کار میکنیم همش رو. و روی تکست باکسمون که عرض کردم غیر از حالا لاست فوکس و گات فاکسش گزینه آن تکست چینج رو داریم. اینجا میایم تعیین میکنیم، میگیم اولین کاراکتری که روی این تکست باکس تایپ شد این دکمه مثلا یه کاری بشه یا یه سری دستورات اتفاق بیفته. اینجوری میتونیم این کار رو انجام بدیم. پس مثلا بیایم بگیم آن تکست چینجمون اگر یه دستور ایف بذاریم بگیم اگر مثلا طول لنس این تکست باکسمون دات تکست بزرگتر از اینم لنسش، این لنس تکست باکس دات تکستمون اگر بزرگتر از مثلا 0 شد، اگر بزرگتر از 0 شد این دکمه‌مون اینیبلش مثلا true بشه. این دکمه دات اینیبل مساوی true. در غیر این صورت یعنی زمانی که باز دوباره کاربر اومد متن داخلش رو پاک کرد، اگر دوباره متن رو پاک کرد و خالی شد اینیبل دوباره فالس بشه. حالا ما اینیبل رو اینتون نمیبینیم، بذارید من میذارم ویزیبل که ویزیبلش کاملتر دیده بشه. اینم اینیبلش رو من ترو بکنم و ویزیبلش رو فالس کنم. اگر ما اینجا اولین کاراکترمون رو تایپ بکنیم میبینید دکمه اومد. باز اگر پاکش بکنیم دکمه رفت. پس خاصیت تکست چنجمون به راحتی اینجا کار میکنه و هر دستوری متناسب حالا با نیازی که ما داریم توی برنامه میتونیم داخلش قرار بدیم. این شده از اولین بخش مربوط به قولی تکست هامون. توی دکمه هامون ما فرض رو بر همین منوال بذاریم، یه سری از دستورات جدید دکمه هامون رو کار بکنیم. بیایم توی تکست باکس توی کلیک این دکمه‌مون بذاریم هر زمان که کلیک شد یه سری کارا رو انجام بده. مثلا بیاد یک انیمیشنی به تکست باکسمون بده، ببینیم چجوری کار میکنه. مثلا اینجا ما اگر یک کاراکتر تایپ بکنیم دکمه‌مون میاد،
این دکمه رو که بزنیم، عذر میخوام، این آیکون بهش اضافه کرد، من عذر میخوام اشتباه گفتم انیمیشنش رو، انیمیشن هم داریم همین تو، میاد یه آیکونی رو به یه به قولی ابزاری اضافه میکنه. این بیشتر روی دکمه ها کاربرد داره. البته به عنوان مثال ما بیایم کنار دکمه‌مون یه دونه آیکون خاص رو بذاریم. این شکلی اگر کار بکنیم، دکمه‌مون رو اگر نگاه بکنید کنارش یه آیکونی رو داره. لیست این آیکون ها حالا از کجا میان، چجوری بفهمیم انواع اینها چی هستن، چه کلماتی رو میتونیم بذاریم؟ اگر بیایم توی بخش دیزاینرمون توی اسکرین یه گزینه‌ای داریم به نام کاستم پروگرس. این کاستم پروگرس رو بکشید توی صفحتون، یه سری لیست گزینه ها اینجا داره. همین لیست گزینه ها شکل های مختلف پروگرس باری هست که شما میتونید توی برنامه‌تون استفاده بکنید، که ما همینه ها رو اگر تو اندروید استودیو میخواستیم بیاریم طبیعتا کلی دنگ و فنگ داشتیم. میبینید انیمیشن های مختلفی که مربوط به پروگرس باراتون هست و شما هر کدوم از اینها رو اگر اسمش رو طبیعتا اینجا به جای ویو بیاد بنویسید قابل اجرا هست. همچنین روی هر کدوم از اینا کلیک راست بکنید، هلپ رو بزنید، توی بخش هلپتون میاد یه سری توضیحات در مورد اینا رو میده و یه سری ریزگزینه ها رو طبیعتا داره که چه اجزایی رو میتونید داخلش استفاده بکنید. در کنار این ماجرا ما میتونیم پوزیشن یا جایگاه نمایش این انیمیشنمون رو توی در واقع دکمه هم تعیین بکنیم. من این رو حذف بکنم، دکمه‌مون رو بذاریم ویزیبلش بیاد که هی نخواهیم تایپ بکنیم. ما داخل این بیایم مثلا بگیم این سری بیا سمت راستش، سمت راست در واقع برامون این رو قرار بده، یا سایزش رو بیا مثلا کوچکتر بذار، مثلا 75 پیکسل بذار، یا رنگش رو بیا قرمز بذار. اگر این شکلی بذاریم طبیعتا این طرف با رنگ دیگه برامون نمایش میده. من فارسی نوشتید متوجه نمیشم متنتون رو، اگر میشه فینگلیش بنویسید. دوستی که کامنت زدم من نمیتونم بخونم این رو. این پس شد از استایل دادن روی یه دکمه خاصمون. در کنار این یه سری دستورات دیگه هم داریم برای درست کردن ظاهر در واقع کامپوننت ها، مثل ست شادو. شما میتونید بیاید یه شادو یا یک سایه هم برای این دکمه ها یا شی هایی که در واقع توی برنامه‌تون میذارید به کار ببرید. ما دیروز اومدیم فانکشن ها رو در واقع یا پروسیجرها رو برای همین موضوع توضیح دادیم. برای این کار ما طبیعتا زمانی که میخوایم برنامه رو ران بکنیم باید اینها اجرا بشن یک بار. پس راحت ترین کارمون اینه که بیایم یه پروسیجر بسازیم، مثلا اسمش هم بذاریم فرزن دیزاین ویو مثلا. تمام این دستوراتمون دیگه داخل همین باشه، داخل هر دکمه‌مون به صورت تک به تک نیایم دستورات رو بنویسیم و به تبع زمانی که اسکرینمون اینیشیالایز میشه میتونیم این تابع رو فراخونی بکنیم و بی دردسر این تابع برامون کار بکنه و هیچ مشکلی هم به تبع برامون ایجاد نکنه. این هم از این ماجرای در واقع انیمیشن دادنمون. توی گزینه‌های اسکرین من یه توضیحاتی دیروز در موردش دادم، در مورد در واقع رویدادهایی که اسکرین میتونه برای ما داشته باشه. ما توی اندروید استودیو تمام این رویدادها رو داریم، ولی توی اپ اینونتر عموما یکی یا دو تا یا سه تا از این رویدادها بیشتر استفاده نمیشن. یکی از مهمترین رویدادها که عرض کردم قسمت رویداد بک پرست هست. یعنی زمانی که کاربر ما میاد این دکمه بک رو روی گوشیش فشار میده چه اتفاقی بیفته؟ ما حالت طبیعی اگر این دکمه بک رو بزنیم خیلی راحت برنامه بسته میشه. میتونیم اینجا بیایم مثلا با نوتیفیکیشن ها یه پیغامی به کاربر بدیم، بگیم آقا
مثلا کاربر گرامی میخواید از برنامه خارج بشید، نمیخواید خارج بشید و الی آخر. در مورد سایت توضیح نداره. من چه توضیحی در مورد سایت بدم بهتون؟ این سایت یه سایت زیر مجموعه سایت اپ اینونتر هست که یک گروهی اومدن دستورات و روش کدنویسی اپ اینونتر رو توی خود دانشگاه MIT گوگل اومدن پیشرفته ترش کردن. شما اگر توی گوگل سرچ بکنید به عنوان مثال اکستنشن برای اپ اینونتر، هر اکستنشنی که بهتون نشون بده یک دونه برای اپای بیلدر هم کنارش داره. قبل از این، یعنی تقریبا 2 سال پیش، 1.5 سال پیش، اپای بیلدر خودش یه نسخه مجزا بود و به همین روش آفلاین هم کار میکرد، ولی گویا حالا شرکتش تلفیق شده با این شرکت کاژولار یا کدولار و اومده طبیعتاً بخش کدنویسی رو یه مقداری پیشرفته تر کرد و طبعا به این نتیجه رسیده. از دید کارکرد هیچ مشکلی فعلا از دید تحریم با کشور ما نداره. اگر مشکلی رو داشته باشه به تبع مشابه اپ اینونتر است و همین مشکلات رو میخوریم. دیگه توضیح دیگه این فکر نمی‌کنم در موردش داشته باشیم. من فکر میکنم اپای بیلدر خیلی راحت تر هست از اندروید استادیو. بله 100% راحت تر است. شما هر کدوم از این دستورات رو اگر حالا کار میکنیم، به عنوان مثال ما یک دستوراتی رو میخوایم بذاریم برای کاستم لیست ویو هامون. مثلا میخوایم یه لیست ویوی بسازیم که بتونه هم عکس نشون بده، هم متن نشون بده و هم توضیحات. اگر شما این رو توی اندروید استودیو بخواید نمونهش رو ببینید، من فکر کنم نمونهش رو هم دارم، حداقل خطوط کدی که باید بنویسید لااقل 400-500 تا خط کد هست که بتونید 2 تا فرگمنت رو داخل یه لیست بذارید و مقداردهی بکنید و اینا بتونن تکثیر بشن. ولی داخل اپ اینونتر شما دقیقاً یه ابزار دارید مشابه اینها، میاید میکشیدش توی صفحه، بعدم میاید اینجا براش تعیین میکنید مثل اینا، این عکسش، این متنش، این هم تایتلش. یعنی در یک دونه به قولی دستور طبعا تمام این دستورات رو پیش گرفتید. این هم از سوالاتی که دوستان فرمودن. ما یه سری از ابزارها رو دوستان داریم که خب خیلی تفاوت چشمگیری با اپ اینونتر ندارن. ما دیگه روی جزئیات اونها نمیریم توی این دوره، فقط سعی میکنیم ابزارهایی رو کار بکنیم که توی اپ اینونتر نداشتیمشون. اگر احیانا همچین موردی رو به قولی دیدید که من ازش گذر کردم، دلیلش این ماجرا هست. ما اولین ابزاری که استفاده میکنیم توی در واقع اپای بیلدر داریم ابزارهای پروگرس بار هستن و انواع پروگرس بارها. سیرکولار پروگرس بار که مشخصه، شکل ظاهریش کاملا مشخصه چی هست، فقط شما این رو پلی میذارید و شروع میکنه به پلی کردن و حالا اگر خواستید یه رنگی رو براش مد نظر میگیرید، هر رنگی که خواستید با همون رنگ براتون کار بکنه. و همچنین توی اپای بیلدر ما اوپاسیتی هم توی رنگ ها داریم. یعنی اگر شما این رو رنگ 100% این خواستید بزنید یا از اینجا رنگ رو تعیین کردید، میتونید بیاد شفافیت رو هم تنظیم بکنید. یعنی همین رنگه ولی شفافتر هست. اگر پس زمینه روی در واقع اپلیکیشنتون دارید، پس زمینه زیرش هم دیده میشه. روی تمام بخش هایی که رنگ دارند ما میتونیم این رو اجرا بکنیم. حتی روی تکست باکس هامون اگر ما بیایم برای این بک‌گراند کالر بزنیم، میتونیم بگیم سفید باشه ولی اوپاسیتیش مثلا 100% نباشه، 60% اوپاسیتی باشه، یک حاله مشکی مثلا داخلش داشته باشه که زیرش دیده بشه. میبینید اینا رو. ما اگر رنگ بک‌گراند طبیعتاً روی این برنامه‌مون داشته باشیم، بیایم یه بک‌گراند کالر بهش بدیم، به تبع رنگ زیرش هم دیده خواهد شد.
میبینید زیر تکست باکس رو رنگش به صورت کامل دیده میشه. پس این موضوع اوپاسیتی رو هم روش داریم. روی پروگرس بارها بعد از اینکه رنگ رو تنظیم کردیم چه گزینه‌هایی ما داریم در اختیارمون؟ به طب روی اجرا کردن پروگرس بارهای عادیمون از دید رویدادها چیز خاصی رو نداریم، چون فقط منباب نمایشی در واقع دارن اجرا میشن. پس رویداد خاصی رو طبعا پروگرس بارها در این حالت به همون نمیدن. اگر خواستید پروگرس باری رو بزنید که از یک عددی تا یک عددی برامون کار بکنه، به طب میایم روی پروگرس بار عادی یا لینیر پروگرس بار هامون کار میکنیم، مثل اینها که حالا یک مینیموم مکسیمومی طبیعتا دارن. میبینید شکلش هم به چه نحوه دقیقا با همون متدای اندروید استودیو داره برامون کار میکنه. طبیعتا یه مقدار مکسومینی براش در نظر گرفته شده که شما میتونید در طول برنامه با توجه به کدهایی که دارید بیایید بگید این پروگرس بارمون، این لینیر پروگرس بارمون همزمان با اینکه داره مقدارش اضافه میشه یک کاری هم مثلا انجام بده و وقتی که به 100 رسید به تبع نتیجه رو بیاد به یک نحوی به ما نشون بده، یک کار این شکلی در واقع برامون اعمال بکنه. این میشه از روند کاری پروگرس بارمون. به عنوان مثال ما اگر بیایم مثلا همین پروگرس بار رو بخوایم یه تغییری بدیم، نه ربطی نداره، این فقط نمایشیه، گفتم کاربرد دیگه ای برامون نداره، به لودینگ و رفرش کاری نداره. شما به عنوان برنامه نویس این رو یه بار شو میکنی، یه تایمی شو میکنی، یه تایمی هایدش میکنی. از این باب گفتم که این پروگرس بارها درصدی محاسبه نمیکنن. این پروگرس بارها رو میشه بر اساس درصد باهاشون کار کرد. این پروگرس بارها رو یه بار توضیح دادم، یه بار دیگه عرض میکنم. گرافیکشون قابل تنظیم هست دوستان، میتونید حالتهای مختلفی رو از داخل در واقع انیمیشن استایلش انتخاب بکنید و بگید چه حالتهای خاصی براتون نمایش داده بشه. ما این پروگرس بارهای عادیمون رو برداریم و بریم روی پروگرس بار اصلیمون. میخوایم با این دکمه‌مون بیایم مثلا این رو بذاریم بین 0 تا 100. میخوایم یه تست ساده انجام بدیم. این هر زمان به 100 رسید دیگه کار نکنه یا بهمون یه پیغامی رو بده ببینیم چجوری کار میکنه. طبیعتا ما باید توی پروگرس بارمون یه ولیوی از اینها بگیریم دیگه، یعنی زمانی که مکسیموم مینیموم براش در نظر گرفتیم گفتیم بین 0 تا 100 برامون جابجا بشه. ما اینهای اضافه رو حذف بکنیم، بیایم روی فقط ایونت دکمه‌مون میخوایم بنویسیم. بیایم روی ایونت دکمه‌مون بگیم زمانی که کلیک شد روی ایونت دکمه‌مون بیاد پروگرس بارمون رو یا این لینیر پروگرس بارمون رو گزینه در واقع پروگرسش رو برامون بگیره، یعنی میزان درصدی که رفته جلو رو برامون بگیره. ما این رو هم میتونیم داخل یه تکست باکس نمایش بدیم که درصد در واقع پیشرفت برنامه یا درصد پیشبرد کار رو بهمون نشون بده، هم خودمون میتونیم تنظیمش بکنیم، کم و زیادش بکنیم دیگه. ما اگر روی هر دکمه بیایم میزان پروگرس رو تنظیم بکنیم میتونیم بیایم بالواقع بگیم مثلا پروگرسمون مساوی باشه با مقدار خودش به علاوه مثلا 10. هر مقداری که فعلا داره همون باشه به علاوه عدد 10. طبیعتا از این به بعد هر بار روی این دکمه ما کلیک بکنیم 10 تا باید پروگرس بارمون جلو بره. یعنی ما 9 بار 10 بار میتونیم این دکمه رو بزنیم و پروگرس بارمون طبیعتا متناسب با همون کار میکنه. ولی که روی این استایلی که این پروگرس بار داره، عرض کردم ابتدای صحبتم، سبک پروگرس بارهای اندرویدهای جدید دیگه خط نمیاد ببره جلو. روی پروگرس بارهای قدیمی تر یه خطی میرفت جلو، ولی که پروگرس بارهای الان یه انیمیشن در واقع دائم در حال اجرا هست. توی پس زمینه شما به عنوان کدنویس میدونید چه مقداری درصد جلو رفته.
ما اگر 10 تا بیایم اینو جلو ببریم، میخوایم به 100 رسید، مثلا این دکمه ویزیبلش فالس بشه، میتونیم توی پروگرس بارمون روی ایونت پروگرس چنج بیایم همین دستور رو بنویسیم. یعنی بگیم اگر این رویداد پروگرس، این آرگومان پروگرسمون برابر شد با 100، این هم مثلا مساویه. حالا مساوی که نمیتونیم بذاریم، باید بذاریم مثلا بزرگتر از 90. حتی مساوی 100 هم میتونیم بذاریم، فرقی نمیکنه، کار میکنه در این حال. مثلا بزرگتر از 90 شد، حالا بیا این دکممون رو ویزیبلش رو فالس کن. مثلا ویزیبل دکممون برابر بشه با فالس. این شکلی ما 7 انگار 9 بار که این دکمه رو بزنیم، طبیعتا به 10 بار به نوبت دهم که برسه و به تب پروگرسمون بشه 90 بیشتر از 90، یعنی برسه به 100، به تب اون دکمه هم برامون ویزیبلش فالس میشه. به این طریق ما طبیعتا تونستیم پروگرس بار رو بهش دسترسی داشته باشیم که چجوری مقادیر رو کم و زیاد بکنیم. این از پروگرس بارامون برای طبعا مواقعی که حالا شما میخواید سیستم لودینگی شاید روی برنامه‌تون اجرا بکنید. دیت پیکر و تایم پیکر و امثال هم رو تو اپ اینونتر داریم. گزینه بعدی که زیاد استفاده میشه فلوتینگ اکشن باتن هست. همونجوری که میدونید یه دکمه ای رو برامون اینجا به نمایش میذاره. یه دکمه شناوری توی صفحمون به نمایش میذاره، یه آیکونی روی این دکمه داره و هر زمان که به صورت دیفالت روی این دکمه کلیک میکنید یه انیمیشنی اجرا میشه و میتونه یه سری دستورات رو طبعا اجرا بکنه. توی تنظیمات فلوتینگ باتنمون ما یه بک‌گراند کالر داریم که عرض کردم شما بک‌گراند کالر رو غیر از رنگی که براش در نظر میگیرید میتونید اوپاسیتی کم و زیادتر هم براش ست بکنید. یعنی این دکمه‌تون یه مقداری محو‌تر باشه. حالا روی پیشنمایش باز هم این رو نمایش نمیده، ولی قابل اجرا به این نحو براتون هست. همچنین میتونید برای دکمه‌تون بیاید یه آیکون مد نظر بگیرید. حالا این آیکونی که میذارید کلماتی که باز هم گفتم براش قابل اجرا هست رو ما توی این لیست میتونیم ببینیم. این لینک رو من براتون ارسال میکنم. این کدهایی که هر کدوم از آیکون ها دارن و اسامی که هر کدوم از آیکون ها دارن برامون استفاده میشن و اینها به صورت کامل توی بخش متریال آیکون نیم قابل استفاده است و همینجا قابل نمایش. اگر شما خواستید به جای این دکمه، به جای این متن به علاوه عکس نمایش بده، میاید این کلمه رو از اینجا پاک میکنید و میاید سراغ آیکون. طبیعتا یه فایلی رو از اینجا روی سیستمتون آپلود میکنید و همون از این به بعد میشه به عنوان آیکون این برنامهتون. به راحتی این دکمه صاحب یک آیکون میشه و بی دردسر میتونه کار بکنه. از گزینه‌های دیگه‌ای که این بخش داره گزینه مارجین هست. شما تنظیم میکنید از سمت راست و از پایین برنامهتون این دکمه چقدر فاصله بگیره. به صورت دیفالت 16 پیکسل فاصله گرفته. اگر شما خواستید کمتر یا بیشتر بشه براتون قابل تنظیم هست، میتونید فاصله رو کم و زیاد بکنید. همچنین سایز نمایشی خود دایره، این دایره‌ای که دکمه داخلش هست، میتونه کوچولو باشه، میتونه بزرگ باشه. میبینید سایزش کوچولوتر شد اینجا. میتونه نرمال باشه به اندازه دیفالت یا در واقع قالبی که استفاده میکنید باشه، یا به صورت اتومات بذارید بر اساس رزولوشن خود دستگاه تشخیص میده و سایزش رو تنظیم میکنه. روی تنظیمات ادوانسد این فلوتینگ باتن هم چند گزینه کاربردی دیگه داریم. این آیکون ها رو این فلوتینگ باتن ها رو اگر دقت کرده باشید روی خیلی از نرم افزارها زمانی که روشون کلیک میکنید یه متنی رو براتون نمایش میدن. این متن اینجا قابل تنظیم هست، بخش لیبل تکست. میتونیم اینجا یه متن مد نظر خودمون رو بذاریم که برامون نمایش بده. مثلا من بیام همینجا هم فرض بفرمایید یه اسم خودم رو بنویسم، یا مثلا بزنم کانتکت آس
کانتکت آس. مثلا میخوام هر زمان روی این دکمه کلیک شد، اول که کلیک شد این متن رو نشون بده. اگر لانگ کلیک کرد حالا یه سری دستورات رو انجام بده، یا اصلا همون ابتدای کار این متن رو بیاد برام نشون بده، هر زمان کلیک شد دستور رو برام انجام بده. در کنار این گزینه‌های مربوط به انیمیت کردن در واقع این دکمه هم وجود داره. ما هر زمان روی این دکمه کلیک میکنیم یه انیمیشنی برامون اجرا میشه. میتونیم اینجا تنظیم بکنیم اولا اینکه رنگ این متنی که نوشته باشه چی باشه، بعد از اون اگر میخواد فرض بفرمایید انیمیشنی انجام بده، انیمیشنمون چند میلی ثانیه طول بکشه و چرخیدنش چند درجه باشه، اینکه با کلیک کردن بچرخه نچرخه، این تو چیز دیگه قابل به قولی تنظیم برامون هستن. ما پس فعلا لیبل تکستش رو گذاشتیم کانتکت آس. میایم توی بخش بلاکمون، من میخوایم روی این دکمه که کلیک کردم لیبل این نمایش داده بشه. میام توی بخش کانتکت آسمون روی باتنم، میام فلوتینگ اکشن باتن رو میزنم، یه گزینه داره به نام شو لیبل، این شو لیبل رو بزنه. طبیعتا با کلیک روی این همونجوری که میبینید لیبلش اینجا نمایش داده شد. و حالا اگر روی همین لیبل کلیک بکنید یا فکر میکنم اگر بخشی از صفحه هم کلیک بشه مثل توست نمایش داده میشه، لیبل به صورت اتومات حذف میشه. این از لیبل شما اگر خواستید لیبل دائم نمایش داده بشه توی اینیشیالایز اسکرینتون میتونید بذارید لیبل دائم باشه. در غیر این صورت ما میتونیم این لیبل رو باز توی فلوتینگ اکشن باتن هاید بکنیم، نمایشش بدیم، انیمیشنش شروع بشه و غیره و ذالک. همچنین برای خود این فلوتینگ باتن میتونیم ایونت ها یا رویدادهایی رو بذاریم. زمانی که روش کلیک شد چی کار بکنه، زمانی که کلیک طولانی شد چی کار بکنه. به عنوان مثال ما میایم میگیم زمانی که کلیک شد لیبل رو نمایش بده، زمانی که کلیک طولانی شد مثلا بیاد متن این لیبل رو تغییر بده. به عنوان مثال همچین کارهایی برامون قابل اجرا است، یا چه میدونم این منو باز بشه، یا صفحه ارتباط با ما باز بشه، یا منوی کناری اسلایدتون باز بشه. اینا همه چیش طبیعتاً بسته به نیازی که خودتون دارید طبعا قابل تغییر و تعریف هست. ما میذاریم مثلا متن لیبلمون تغییر بکنه، پس میایم روی لاین کلیکمون می نویسیم لیبل تکستمون برابر باشه با مثلا متن فرض بفرمایید احمد رحیمی. از این به بعد اگر من روی این کلیک بکنم لیبلش نمایش داده میشه. اگر لاین کلیک بکنم متن عوض میشه و دوباره کلیک بکنم طبیعتا متن جدیده برام نمایش داده میشه. حالا شما روی این عرض کردم هر دستوری به تبع نیاز داشته باشید روی خاصیت کلیک و لاین کلیکش بی دردسر میتونید اضافه بکنید و طبیعتا دردسر و دنگ و فنگی برای شما که برنامه نویس هستید ایجاد نمیکنه. این هم پس اضافه کردن فلوتینگ باتن به برنامه. دیگه چه چیزایی رو داریم؟ ایمیج رو که توی اپ اینونتر داشتیم تفاوتی نداره، گزینه پیکچر رو داره، میتونید در واقع از روی سیستمتون عکسی رو قرار بدید. کلیکیبل رو دارید، میتونید خاصیت کلیک برای ایمیجتون بذارید و همچنین اسکیل پیکچر تو فیت رو داره که توی اپ اینونتر نداریمش. یعنی شما هر کدوم از طول و عرض این عکس رو تنظیم بکنید، اگر این تیک بخوره اون طرف دوم عکس هم خودش براتون تنظیم میکنه. دیگه نیازی نیست حتما لزوما طول و عرض برای عکستون در واقع تعریف بکنید. پس اینم از ایمیج ها زمانی که توی برنامه میذاریم و به قولی امکاناتی که بهمون میده. دیگه چی رو داریم؟ لیست پیکر ها طبیعتا همین لیست باکس های معمولیمون هستن با این قابلیت که توی یک صفحه جدید باز میشن. این لیست پیکر ها رو من لیست معمولیش رو تعامدن امروز توضیح میدم بهتون تا اگر برای کاستم لیست ها خواستیم بریم کاملتر بتونیم روش کار بکنیم. زمانی که روی لیست پیکر ها کلیک میکنید
در واقع مشابه این هست که بیاید یک لیست ویو توی برنامه‌تون بذارید، یک لیستی توی برنامه‌تون قرار بدید که یه سری گزینه‌های قابل انتخاب رو داره. توی لیست پیکر اگر نگاه بکنید توی تنظیماتش، ما یک گزینه‌ای داریم به نام element from string. روی element from string شما یه سری گزینه‌ها رو به صورت پیش‌فرض خودتون میتونید داخل این در واقع لیست پیکر قرار بدید. به عنوان مثال من میخوام مثلا اسم شهرها رو بذارم. مثلا میام مینویسم مشهد، با علامت کاما یا ویرگول اینا رو میتونید از هم دیگه جدا بکنید. مشهد، تهران، مثلا یزد و مثلا سمنان. از این به بعد اگر من این رو ران بکنم 4 تا گزینه داریم، روی هر کدومم کلیک بشه طبیعتا اون گزینه انتخاب میشه. این از اولین موضوعمون. این لیست پیکرمون یک متنی داخلش نوشته شده، متنش قابل تنظیم برامون هست، الاینمنتمون قابل تنظیمه. وقتی توی این صفحه باز میشه میتونیم این بالا براش یه تایتل بذاریم. این تایتل رو اگر قرار بدید متن این بالا طبیعتاً براتون نوشته میشه. مثلا میایم مینویسیم select مثلا your city به عنوان مثال. از این به بعد زمانی که برنامه‌مون ران میشه این بالا تایتلمون میشه select your city و توی advanced propertiesش طبیعتا باز هم گزینه تغییر فونت و امثال هم رو داریم، گزینه چرخیدن این رو داریم، گزینه نمیدونم رنگ این تایتل بار رو داریم. این گزینه ها طبیعتا گزینه هایی هستن که حالت طبیعی توی نمایش های عادیمون توی اپ اینونتر اینها رو نخواهیم داشت و نخواهیم دید. این هم از این گزینه. اگرم ایمیج اینجا رو بخواید تغییر بدید، این ایمیج توی این دکمه قرار میگیره، ارتباطی به این بخش برامون نداره. ما بیایم توی لیست پیکر دوستان یک برنامه خیلی ساده رو بنویسیم، چون باید کار با آرایه ها و لیست ها رو کامل دوستانی که کمتر کار کردن بدونن که بعداً ما برای کارکردهای بعدیمون روی برنامه‌های پیشرفته ترمون مشکلی روی این ماجرا در واقع نخوریم. ما به عنوان مثال میایم توی برنامه‌مون یه لیست اضافه میکنیم، یه لیست معمولی، یه لیست ویو معمولی اضافه میکنیم و میذاریم یه لیست پیکر هم داشته باشه. این لیست ویو معمولیمون میایم هیتش رو میذاریم مثلا 150 پیکسل. داخل این لیست ویو معمولیمون میایم لیست استانها رو مینویسیم. همینجوری که میبینید لیست ویو و لیست پیکر خصایصشون یکسان هست، عین همدیگه، هیچ تفاوتی از لحاظ خصیصه‌ای با هم ندارن. یعنی ما اگر همین 4 تا شهری که گذاشتیم رو بیایم توی element from string لیست ویومون هم قرار بدیم، توی لیست ویومون این 4 تا اینجوری نمایش داده میشن، توی لیست پیکرمون توی یه صفحه جدید نمایش داده میشن، فقط نوع نمایش تفاوت میکنه. در این حال ما کاری که میخوایم انجام بدیم اینه که میخوایم توی این لیست ویومون بیایم اسم 4 تا استان رو در واقع در نظر بگیریم، 4 تا استان رو مثلا بنویسیم. بعد از این روی هر استان که کلیک کردیم زیر منوهای این گزینه بعدیمون تغییر بکنه. چجوری؟ مثلا من میخوام اینجا بنویسم، یا استان یه کمی سخته، بیایم یه کمی ساده ترش بکنیم، بنویسیم مثلا اسم، بذارید من فارسی بنویسم، اصلا بنویسم مثلا اسم پسر، یه ویرگول انگلیسی، اسم دختر، باز یه ویرگول انگلیسی، مثلا شهر. 3 تا گزینه ما اینجا داریم، اسم پسر، اسم دختر، شهر. ما میخوایم اگر روی اسم پسر کلیک کردیم بعد لیست پیکر رو زدیم 6 تا اسم پسر برامون بیاره، اگر اسم دختر رو زدیم اسم دختر و الی آخر. این رو اینجوری بست بدید شما که
مشابهش رو برای استانها هم داریم. من چون اسم استانها و شهرها رو بلد نبودم دیگه گفتم مثل پسر بذاریم، مثل دختر پسر بذاریم که آبرومون نره، جغرافیامون ضعیفه. برای این کار ما طبیعتا این اسامیمون که ثابت هستن، یک راه رو عرض کردم اینه که بیایم از این element from string بذاریم. راه دوممون چیه برای لیست پیکرها؟ بیایم داخل بخش بلاکمون یه لیست بسازیم. یه لیست بسازیم برای هر کدوم از اینها. به چه نحو این کار انجام میشه؟ ما فلوتینگ باتن و اینهامون کداش رو کار نداریم. فعلا میخوایم تا اینجا بریم بگیم روی هر کدوم از این گزینه‌های لیستمون که کلیک شد، اول متوجه بشیم روی کدوم گزینه کلیک کرده، بعد حالا بریم سراغ ادامه کارم. پس میایم روی کدهامون بخش لیست ویو، یه ایونتی داریم به نام افتر پیکینگ، یعنی بعد از اینکه کاربرمون سلکت پیک یا انتخاب کرد، بیایم اول تشخیص بدیم چی انتخاب شده. بیایم روی افتر پیکینگ. من توی کدنویسی‌های قبلی هم خدمت خیلی از دوستان این رو توضیح دادم. حالا من میدونم این ماجرا رو چه خاصیتی این رو برمیگردونه، ولی اگر شما خواستید راحت تر کار بکنید، همیشه توی برنامه‌تون یه لیبل بیکار داشته باشید. بیاید اول خصایص رو نسبت بدیم به این لیبل ها. چرا؟ که ببینیم هر گزینه چه مقداری رو به ما برمیگردونه، ما متناسب با همون کار بکنیم. روی افتر پیکینگ لیستمون میایم مینویسیم لیبل یکمون دات تکست برابر باشه با این لیست ویومون یه گزینه ای داره به نام سلکشن. من این رو بابت این میگم ما میدونیم سلکشنمون مربوط به انتخاب ها هست، ولی از این بابت گفتم که شما بدونید ببینید چی رو بهتون برمیگردونه. 1 2 3 بهتون برمیگردونه، 0 1 2 3 برمیگردونه، مقدار این رو برمیگردونه. از این دید متوجه باشید چی براتون برمیگرده. پس ما متوجه شدیم متن داخل لیست پیکر رو در واقع به ما برمیگردونه. پس میایم اینجا یه شرط میذاریم، یه شرط قرار میدیم. یه شرط اینجامون قرار میدیم، میگیم اگر این لیست ویو دات سلکشنمون، ضمناً ما توی لیست ویو و لیست پیکرمون چیز هم داریم، ما سلکشن ایندکس هم داریم. اگر احیانا خواستید با اعداد کار بکنید سلکشن ایندکس هم داریم. این رو هم اگر قرار بدید دیگه نمیخواد اسمش رو بنویسید، سلکشن ایندکس میاد 0 1 2 به همون میده. این شکلی هم میتونید طبعا کار بکنید، ولی خب راحت‌تر و مطمئن‌ترش اینه که ما بیایم متن این رو استفاده بکنیم. چرا؟ چون ما خیلی از اوقات اینا رو داریم از دیتابیس آنلاینمون میگیریم، پس ممکنه هر محتوا و متنی رو داشته باشه. میایم توی لیست پیکرمون میگیم اگر کاربرمون اومد اسم مثلا پسر رو انتخاب کرد، پس میایم روی کامپیر تکست، میخوایم متن رو قیاس بزنیم. میگیم اگر این لیست ویومون متنش برابر بود با اینم اینجا، داخلش هم بنویسیم مثلا اسم پسر. اگر برابر اسم پسر بود یک کار بکن، اگر برابر else if، اگر برابر اسم دختر بود یک کار بکن. اون یکی دیگهش چی بود؟ شهر. اگر برابر، باز یه السیف دیگه، اگر برابر شهر بود یک کار بکن. حالا چه کار بکنه که محتوای این لیست پیکر تغییر بکنه؟ چه کاری راحت ترین کارمونه؟ ما یک راهمون اینه که با توجه به این توضیحی که دادیم، گفتیم هر کدوم از این گزینه‌هایی که ما تو پروپرتیز داریم توی بخش بلاک هم داریم. یک راهمون اینه که بیایم بگیم element from stringش مساوی باشه با مشهد مثلا احمد ویرگول علی ویرگول حسن و غیره. یک راهمون اینه.
راه دیگه‌مون چیه؟ بیایم از لیست ها استفاده کنیم. یعنی بیایم بگیم یه وریبل من میخوام داشته باشم از جنس لیست، اینم create empty list. اسمش رو میخوام بذارم مثلا boy name یا boy. یه دونه لیست دیگه دارم، یا اصلا نه با هم یه لیست انجام بدیم، سختش نکنیم. یه دونه لیست میخوایم تعریف بکنیم که اسمش هم مثلا میذاریم element یا لیست element مثلا. حالا توی زمانی که اسم پسر رو انتخاب میکنه میایم میگیم این لیست المنتمون برابر باشه با یک لیست برامون بساز که مثلا 4 تا یا 5 تا عنصر داشته باشه. اینم 5 تا عنصر. من از این باب دوستان دارم لیست رو کار میکنم که ما توی دیتابیس های آنلاین بتونیم استفاده کنیم. این رو تاکید میکنم چون ما توی دیتابیس های آنلاین اینجا میتونیم به راحتی یه حلقه فور بذاریم و به جایی که اینجوری بیایم یکی یکی بگیم 5 تا عنصر داره، بیایم بگیم یه عنصر به لیستمون اد کن. یعنی ما نامحدود دیتا میتونیم در واقع اضافه بکنیم. اینو بیشتر برای این موضوع دارم توضیح میدم خدمتتون. پس گفتیم اگر اسم پسر بود بیا اینجا اسم بده، مثلا اولی رو بذار فرزند احمد، دومی رو بذار مثلا علی، سومی رو مثلا بذار اکبر، چهارمی رو بذار مثلا امیر، سومی رو مثلا بذار مثلا حسین مثلا. و بعد از اینکه این لیست رو ساختی، حالا میخوایم به این لیست پیکرمون مقدار بدیم دیگه. پس میایم میگیم لیست پیکرمون دات، اینجا رو نگاه بکنید دو تا گزینه داریم. یه element from string داریم که همون روشی گفتم با کاما با ویرگول از هم جدا میکنیم. یه element داریم، ما این سری از element استفاده میکنیم. بیایم میگیم لیست پیکرمون دات element برابر باشه با همین لیست ویوه، همین لیسته که ساختیم. باز همین رو داپلیکیت میکنیم برای بعدی طبیعتاً. یا اصلا این دستور آخری ها رو میتونیم بعد ایفمون بذاریم، یک بار تکرارش کنیم، 3 بار 4 بار نذاریمش دیگه. ما لیستمون اینجا ساخته میشه، هر لیستی ساخته شد متناسب با همون بیا این لیست رو اضافه کن. اینجا هم برای اسم دختره مثلا بیایم بذاریم مثلا مهناز، نمیدونم سمیه، نمیدونم ملیحه، سارا، نمیدونم چی داریم دیگه، زهرا. و برای شهرم بیا بذار مثلا مشهد، تهران، کیش، قم، مثلا کرج. اینم از این. ما برای هر کدوم اومدیم یه لیست ساختیم، انتهای کارم گفتیم لیست پیکرمون ریخته بشه به المنت لیست پیکرمون. پس اینجا ما هر گزینه رو بیایم اسم پسر رو انتخاب بکنیم، طبیعتا این لیست پیکرمون اسم پسرها رو میاره. اگر اسم دختر رو انتخاب بکنیم لیست پیکرمون اسم دخترها رو میاره. و اگر شهر رو هم انتخاب بکنیم لیست پیکرمون اسم شهرها رو میاره. ما میتونیم یه قابلیتی هم برای این بذاریم که دیگه کاربر وقتی انتخاب کرد بعد نیاد این رو باز بزنه. میتونیم این قابلیت رو هم بذاریم، یعنی همینجا بعد از اینکه المنتاشو براش ست کردیم بگیم این لیست پیکرمون رو نشونم بده، لیست پیکر دات اوپن. این شکلی اگر کاربر روی هر کدوم از اینا کلیک بکنه لیست پیکرمون هم میاد. دیگه نمیخواد این پایین باز بیاد روی این کلیک بکنه. شهر رو بزنه شهرها میاد، نمیدونم پسر رو بزنه پسرها میاد، دختر رو بزنه دخترها میاد. و باز در ادامه طبیعتا ما میتونیم روی لیست پیکرمون هم، فعلا فقط لیست ویومون گزینه افتر پیک رو انتخاب کردیم، میتونیم بیایم روی لیست پیکرمون هم گزینه افتر پیکینگ داره، بیایم بگیم مثلا این لیبله
به همون نشون بده که کاربر چی انتخاب کرده، توی این لیبل نوشته بشه. اینجا میتونیم بیایم بگیم مثلا لیبل یکمون دات تکست برابر باشه با همین سلکشن. اگر اینجوری بذاریم طبیعتا دیگه با هر سری که روی اینها کلیک میکنیم متن دوممون اینجا در واقع نمایش داده میشه. دکمه رو میشه حذف کرد، داره کاری نداره، شما ویزیبل داری دیگه، این دکمه رو بیا ویزیبلش رو بردار، بازم برات کار میکنه، فرقی نمیکنه. این هم این شکلی ما شهر رو میزنیم، این هم شهر. این دکمه رو در واقع از این دید میذاره. ما توی خیلی از محیطهای برنامه ها داریم این رو. شما باید متناسب با اون چیزی که برنامه‌تون هست طبیعتا، یعنی کاربرتون نیاز داره، بیایید بعضی چیزها رو طبعا بسازید. بعضی جاها نیاز هست اون دکمه وجود داشته باشه، برای همین به طبع اینجا هم همین اتفاق افتاده و دکمه وجود داشته. این هم از موضوع لیست. اگر تا اینجا دوستان سوالی دارن بفرمایند تا ما یک چایی بخوریم. ما در خدمت. خب پس لیست پیکر رو متوجه شدیم. میایم سراغ ابزار پرکاربرد بعدیمون. اگر بچه دوستان خسته شدید الان استراحت رو بدیم، 10 دقیقه یه رو بریم برگردیم. اگر خسته نشدید یک رو 20 دقیقه دیگه توضیح بدیم بعد بریم. خب ابزار پرکاربرد دیگه ای که ما توی اپ اینونتر و توی اپای بیلدر و اندروید داریم ابزار نوتیفایر هست. این ابزار واقعا ابزار پرکاربردیه نسبت به امکاناتی که در واقع در اختیار کاربر قرار میده. کاربرد بی‌نظیری داره، یعنی چندین و چند ابزار داخل اندروید استودیو تلفیق شدن داخل این نوتیفایر. این نوتیفایر رو ما میگیریم توی برنامه‌مون میکشیم. این ابزار نون ویزیبل هست، یعنی شیئی نداره برای نمایش، چیزی برای نمایش نداره ولی کارکردهاش قابل اجرا هست. ما بیایم یه دونه دکمه این پایین بذاریم، حالات مختلف در واقع نوتیفیکیشن یا نوتیفایر ها رو تست بکنیم. اول اینکه نوتیفیکیشن هم دقیقاً مشابه تمام ابزارهای دیگه‌ای که توی برنامه قرار میدیم قابلیت تعیین فونت رو داره. نوتیفیکیشن ها یه پیغام هایی توی برنامه هستن که یه تایتل بار دارند به علاوه یه متنی مثل تمام پیغام هایی که پیام خروج بهتون میده. این یک مدلش هست. یه مدل دیگهش کارکرد توست هست. یا بذارید یکی یکی بریم دوستان، یکی یکی اگر بریم کارکرداش رو با هم ببینیم فکر میکنم خیلی بهتر باشه. بیایم توی دکمه دوممون اینا رو بیایم این طرف، این هم باتن دومون ایونت کلیکمون. بیایم میگیم نوتیفایرمون یا نوتیفیکیشنی میخوایم بدیم این پایین از جنس شو الرت. یه متنی رو هم میخوایم بدیم. این چیه؟ یه متنی رو بیایم بدیم با هم ببینیم چه کاربردی داره. این میشه اون توستی که من بهتون گفتم. مثلا میزنه مثلا کارکردش این شکلیه که میزنه مثلا اطلاعات شما ذخیره، اینم ذخیره شد. وقتی ما این رو میزنیم یه توستی این پایین میاد
خودش هم میره یه پیغام کوچولویی به کاربرمون میده، در واقع خودش هم میره. این شده از اولین نوع الرتی که ما از نوتیفیکیشن استفاده میکنیم. نوع دوممون چه شکلیه؟ این دکمه 3 مون برای نوع دومش. اینجا هم بیام بزنم باتن 3 مون. بیام یه نوع دیگه از نوتیفیکیشن رو استفاده کنیم که زیاد کاربرد داره برامون. نوع دیگهش گزینه چوز دیالوگ هست. من اینا رو که رد میشم توضیح میدم بهتون. میخوایم به ترتیب بریم جلو. گزینه چوز دیالوگ هست. توی چوز دیالوگ یه مسیج ازمون میخواد، یعنی یه پیغام میخواد ما بهشون بدیم. مثلا میگیم آیا مایلید از برنامه خارج شوید؟ اینم خارج شوید. یه تایتل داره، یه عنوان داره، اینم عنوانشو میذاریم خروج. 2 تا باتن داره، 2 تا دکمه داره. یکیشو میذاریم مثلا آره، یکیشو میذاریم مثلا بی خیال. یه گزینه کنسلیبل هم داریم، توضیح میدم چیه. این شد توست اولمون. این شد مدل دوممون. یه پیغام این شکلی برامون میاد، یه تایتل داره، یه متن داره، 2 تا دکمه آره، بی خیال، کنسل. اگر این کنسلیبل ترو باشه، این دکمه کنسل اینجا میاد و دکمه بکمون دیگه کار نمیکنه. یعنی کاربر اگر اینجاهای برنامه کلیک بکنه، این پیغام غیب نمیشه، محو نمیشه. اگر ما کنسلیبل رو فالس بزنیم، طبیعتاً دکمه کنسل نیست و کاربرمون اگر بک رو بزنه، این پیغامه میره، حذف میشه. حالا توی شبیه ساز بازم میگم یه سری ایرادا رو داره، کار نمیکنه. توی گوشی اینجوریه، یعنی اگر اینجا کار بکنید یا دکمه بک رو بزنید، این پنجره به صورت اتومات میره. بعضی اوقات ما زمانی که از کاربرمون یه سوالی رو میپرسیم، لزوماً باید یه جوابی به ما بده، یا آره یا نه. نمیخوایم از زیر جواب دادن کاربرمون در واقع در بره. یه کاری رو کرده، میخواد مثلا یه سری اطلاعات رو ذخیره بکنیم، نکنیم، یه چیز اینجوریه. یا میتونیم بذاریم مثلا دیفالت کنسل باشه، یه چیز اینجوریه. حالا چجوری ما بفهمیم کاربرمون چی رو زده؟ آره زده، بیخیال زده، نه زده، کنسل زده؟ چجوریه این؟ ما زمانی که شو چوز دیالوگ رو استفاده میکنیم، توی نوتیفایر یا نوتیفیکیشنمون یه ایونتی داریم، یه رویدادی داریم به نام افتر چوزینگ. ما زدیم شو چوز دیالوگ. این تکستاشو دوستان دقت بکنید. این مثل اپ اینونتر نیست که 3 تا ایونت داشته باشه. تعداد رویدادها خیلی زیادن، با هم دیگه قاطی نکنید بعد بگید چرا کار نمیکنه. برای این میایم شو چوزینگ رو استفاده میکنیم. چوز دیالوگ، چوزینگ. و مقداری که کاربرمون کلیک کرده، این متنه توی تکست چویس برامون نمایش داده میشه. یعنی ما اگر بگیم لیبل 1 دات تکست برابر باشه با مقدار چویسمون، طبیعتا فهمیدیم چی رو کلیک کرده دیگه. بعد توی ایف میایم میگیم مثلا ایف چویس مساوی آره بود فلان، اگر مساوی بیخیال بود فلان. اینم از اینم آره، اینم شد آره، اینم روی این بیخیال، اینم شد بیخیال. پس این شکلی ما تونستیم چویس رو تغییر بدیم. ما توی همین نوتیفایرمون یه گزینه داریم به نام لایت تم. اگر لایت تم رو انتخاب بکنید، پیغامایی که بهمون میده روشن نمایش داده میشن. حالا بازم شبیه ساز ما یه کمی ایراد داره دیگه، اینها رو جدی نگیرید. اگر روی لایت تم بذارید، روی 1-2 تا از اینا روی شبیه ساز کار میکنه، من نشون میدم بهتون چجوریه، ولی قابل اجرا هست. تکست باکس کنسل رو روی این نمیشه عوض کرد. داریم گزینه‌ای که 3 تا دکمه دلخواه خودتون بنویسید. روی این مدل دیالوگش نمیشه عوض کرد.
این پس شد شو چوز دیالوگمون. توی نوتیفایرمون یه گزینه دیگه داره، شو کریت کاستوم دیالوگ یا کاستوم چوز دیالوگ. این دقیقا همین گزینه است، با این تفاوت که حالا دوستمون اعلام کردن کلمه کنسل هم قابل نوشتنه، همچنین میتونیم یه آیکون هم براش در نظر بگیریم. یعنی چجوری؟ ما بیایم یه دونه دکمه دیگه اضافه بکنیم، اینم دکمه 4مون، اینم کلیک. من اینو جلوی همینم میذارم که دقیقاً ظاهرش رو ببینیم. اینم متنش باشه مثلا همون، تایتلش باشه خروج، باتن 1مون باشه مثلا دوباره آره، باتن 2مون باشه مثلا این سری خیر، و باتن 3مون که کنسل هست باشه بیخیال. آیکون رو چجوری قرار میدیم؟ باز میایم سراغ این لینکی که گفتم براتون ارسال میکنم. هر کدوم از این گزینه ها یه عددی دارن. اول اینکه 100% این آیکون ها قابل اجرا نیستن، ولی عمده این آیکون ها قابل نمایش هستن. حالا ما تست بکنیم یکیش رو. مثلا ما بذاریم فرضاً سرچ کنیم هوم، ببینیم چی میاره برامون، چه آیکوناری رو میاره. اینم هوم، مثلا این آیکون رو آورده، من عددش رو برمیدارم کپی میکنم، اینجا هم همون عدد رو مینویسم. گزینه کنسلیبل داره، مثل این بذاریم کنسلیبلش ترو باشه که دکمه کنسل هم دیده شه. یه گزینه آیدی داریم، یه گزینه فول اسکرین. الان تفاوتش رو با هم کار میکنیم. آیدی رو فعلا یه عدد بذارید، میگم بهتون کجا استفاده میشه و چرا. عدد میذاریم مثلا یه عدد اینجوری. فول اسکرین هم فعلا باشه فالس. بیایم یه پریویو بگیریم. این شد مدل نمایشمون. چرا این رنگیه؟ چرا متن دیده نمیشه؟ چون ما اومدیم نوتیفایر رو گذاشتیم روی لایت تم، رنگ تکست کالرمون هم سفیده، برای همین اینجوری دیده میشه. اینو بذاریم روی دارک تم بمونه و یک پریویو دیگه بگیریم. اینم حالت نمایشیش با همون فونتی که ما تعیین کردیم، طبیعتاً به همین نحو برامون نوشته خواهد شد. حالا تایتل و آیکونش بازم میگم به خاطر شبیه ساز من ممکنه درست کار نکنه. این از این مدلش. فول اسکرینمون چی بود؟ این میاد به جایی که پیغام رو توی یک صفحه این شکلی برامون نمایش بده، میایم پیغام رو روی یک صفحه کامل میذاره. گاهی اوقات ما توی پیغام هامون متن خیلی طولانی داریم. ممکنه مثلا مثل این لایسنس اگریمنت ها باشه، قرار باشه یه سری قوانین رو پشت سر هم بخونه و طبعا انتهاش بیاد تایید بزنه. اینجوری ما فول اسکرین میتونیم بدیم که هر چند خط متن هم نوشته باشیم اینجا قابل نمایش هست. این پس تفاوت فول اسکرین و حالت عادی شد. حالت عادی به این نحو بود، فول اسکرین هم به اون مدلی که گفتم. حالا چجوری باز توی این بفهمیم کاربرمون چه دکمه‌ای رو زده؟ بیایم دوباره توی نوتیفایرمون یه ایونت داریم به نام got custom choose dialog. یه کمی قربونت اگر به قولی تحمل بکنید، ما یکی یکی اجزا رو میگیم. حالا یکی یکی اینجا قرار نیست از ما بپرسید، بذارید یکی یکی میرسیم به همش. یه رویدادی داریم توی نوتیفایر به نام این بود کاستم دیالوگ، کاستم چوز دیالوگ. اینجا هم داریم به نام got custom choose dialog. اینجا با این گزینه چویس میتونیم متوجه بشیم روی کدوم گزینه کلیک کرده. مثلا بازم من میگم لیبل یکمون دات تکست برابر باشه با چویس.
طبیعتا با کلیک روی هر کدوم از اینها متن لیبل هم متناسب با همون چیزی که میزنم تغییر میکنه. حالا آیدی چه کاربردی داره؟ ما کاستوم چویس دیالوگ رو شاید اومدیم 3 جا استفاده کردیم. یه دکمه دیگه هم اینجا گذاشتیم. توی این دکمه 5میه هم یه کاستوم چویس دیالوگ دیگه گذاشتیم. همین رو حالا با یه سری متنای دیگه توی این گذاشتیم. خب میایم آیدی این رو مثلا میذاریم 111111، آیدی این رو میذاریم 1112. حالا اینجا یک دونه رویداد کافیه، چون اگر دیده باشید من زمانی که یک دونه رویداد کلیک دکمه رو میذارم، رویداد دوم نمیتونم بذارم، به هم خطا میده، میگه از این 2 بار استفاده کردی، امکان 2 بار قرار دادن نداری. توی کاستوم دیالوگ هم همینه. اگر ما برای کاستوم دیالوگ ها بیایم 2 تا کاستوم دیالوگ اینجا بذاریم، طبیعتا به همون اینجوری پیغام میده، میگه آقا 2 تا دارید، یه دونه از این رویدادها بیشتر قابل استفاده نیستن. پس اینجا میایم میگیم اگر آیدیمون، این آیدیه برابر بود با 1111، یعنی این جواب این کاستوم دیالوگ اومده. اگر برابر بود با 1112، یعنی جواب این یکی کاستوم دیالوگ اومده. پس آیدی رو هم اینجوری ما میتونیم چند تا کاستوم دیالوگ رو با همدیگه در واقع از همدیگه جدا کنیم، راحت تر در واقع بتونیم بهش دسترسی داشته باشیم. این هم موضوع کاستوم دیالوگی که برامون ممکنه زیاد کاربرد داشته باشه. این کاربردش چیه؟ ما توی اپ اینونتر روی پروژه هایی که روی به دانشجوها هم میدادیم ممکن بود 4 تا 5 تا پیغام رو از دانشجو از به قولی برنامه بگیره. فلذا کار این به دانشجویا در واقع دیولپر مجبور بود 10 تا نوتیفایر اینجوری به برنامه اضافه کنه که اصلا عقلانی نیست شما 20 تا نوتیفایر و نوتیفیکیشن داشته باشید، چون خودتون قاطی میکنید کدوم پیغام رو داده. برای همین اینجا اومده این رو راحت تر کرده، آیدی گذاشته، شما با آیدی بی درد سر میتونید در واقع وصل بشید و هیچ دنگ و فنگی هم روی این ماجرا نداریم. اگر دوستان صلاح میدونید یه تایم استراحت داشته باشیم، باز مجددا برگردیم.